عزیزان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به مارکت آوتلوک این هفته خیلی خوش اومدید. مثل همیشه با هم اول تقویم اقتصادی رو بررسی بکنیم. این هفته یه خبر خیلی مهمی داریم که فاندز ریت بانک مرکزی امریکا است، همون نرخ بهره که کامل میتونه این هفته رو تحت شعاع خودش قرار بده، به این صورت که دوشنبه و سه‌شنبه عملا میتونه مارکت رو رنج بکنه، به علت اینکه همه مشارکت کننده‌های بازار منتظر این خبر هستن که ببینن چه اتفاقی قرار بیفته. آیا نرخ بهره رو افزایش میدن یا کاهشش میدن یا همینجوری میمونه. پیش بینی که کردن اینه که به احتمال بالا همون حالت قبل میمونه، ولی حالا باید ببینیم. و بعد از این خبر میشه روزهای بعد رو معامله کرد. قبلش اگر دارید ترید میکنید حتما حواستون باشه، مارکت میتونه توی رنج خیلی کوچیکی گیر بکنه. پس صرفا روی اسکالپ کردن تمرکز بکنید و اگر ایده های اینترادی تریدینگ دارید یا سوینگ تریدینگ دارید یا دی تریدینگ دارید که پوزیشنتون ممکنه برای چندین سشن باز بمونه، بعد از چهارشنبه و بعد از این خبرها که ساعت 2 تا 2:30 هست میتونید تمرکز کنید روشون و علاوه پنجشنبه و در نهایت جمعه. روز پنجشنبه هم خبرهای جالبی داریم. باز این خبرهای جی دی پی دلار آمریکا میتونه بازار رو تکون بده، نه به اندازه این FOMC، اما میتونه موقعیت‌های معاملاتی جذابی رو بسازه. و اخبار مهمی برای پوند هم داریم، بانک ریتشون میاد. اگر پیرای پوند رو دارید ترید میکنید این اخبار میتونه تاثیرگذار باشه روی پیراشون. اگر در حقیقت سشن آسیا رو هم ترید میکنید، این دوتا خبر میتونه توی سشن آسیا بازار رو تکون بده و میتونید ازش استفاده بکنید. هم رئیس بانک مرکزی داره صحبت میکنه، هم سی پی آی AUD هست، پس پیرو AUD هم میتونن روز دوشنبه و سه‌شنبه، یعنی بعد از روز سه‌شنبه در حقیقت حرکت‌های جالبی رو انجام بدن اگر بازار تمیز باشه. و همچنین یه سری اخبار برای ین ژاپن داریم که هنوز ساعتاش مشخص نیست، ولی احتمالاً میخوره تو همون سشن آسیا. خب حالا من زیاد روشون معامله‌ای ندارم، تریدی نمی‌کنم پیرای آسیایی رو، ولی میتونید اینا رو هم در نظر بگیرید که میتونه روی بازار تاثیرگذار باشه. حالا بریم سراغ پرایس اکشن. چارت دلار رو داریم، تایم فریم روزانه. همونطور که هفته پیش در مورد این قسمت صحبت کردیم، قیمت اومد و این محدوده برای ما فعال کرد و بعد بهش پولبک زده و یه حرکت صعودی رو شروع کردیم و من ازش انتظار دارم که این حرکت صعودی رو ادامه بده تا برسیم به این سقف. و برای من این هفته تنها سناریویی که میتونم اینجا متصور بشم همین حرکت به سمت این سقف است و کندل ماهانه هم داره بسته میشه. این حقیقت اوپن کندل ماهانه است که ما داریمش اینجا. اومدیم یه کفی رو ساختیم و داریم یه اکسپنشنی انجام میدیم. منتظرم که این سقف رو بزنه و احتمالاً دیگه بعدش حرکت خاصی نمیبینیم تا شروع آگوست که سقف کندل هفتگی ساخته بشه و بازار بسته شه و آماده شیم برای ماه جدید. پس من روی دلار سعودی هستم و روی یورو همون برعکسش نزولی هستیم، زیر اوپن ماهانه هستیم و میخوام زیر همین اوپن بمونیم و از اینجا به بعد یه اکسپنشن داشته باشیم به سمت پایین تا این کف. تارگت این ماه همین کف خواهد بود و بعد از اون حالا باید صبر کنیم ماه جدید که ببینیم اوضاع به چه شکل خواهد شد. در مورد طلا این محدوده رو واسمون فعال کرد و اینجا پولبک هم زدیم به این محدوده. بالای اوپن ماهانه هستیم، یه ریاکشن هم داشتیم به این اوپن ماهانه. پس از اینجا به بعد انتظاری که دارم اکسپنشن به سمت بالا هست تا این سقف و باید ببینیم این محدوده باید حفظ بشه. از اینجا به بعد باید دیگه اکسپنشن داشته باشیم. اگر این محدوده حفظ نشه و بیایم دوباره پایین، میتونه دوباره بیاد این کفا رو بگیره، اما فعلا سناریویی که واسه من فعاله همین سناریوی صعود هستش. در مورد نزدک شاخص سهام امریکا، هفته پیش در مورد این لول صحبت کردیم و گفتیم که اگر صعودی هستیم باید حرکت صعودی از همینجا شکل بگیره و بیایم بالای این سقف‌ها ترید بشیم که این اتفاق نیفتاد و ما روی سناریوی اصلیمون که نزول هست تونستیم تمرکز بکنیم. اینجا برگشتیم به این ناحیه این بالانس و یه حرکت نزولی رو از همونجا شروع کرد به سمت این کفی که مد نظرمون بود و هدفها خورده. از اینجا به بعد باید ببینیم دوباره بازار میخواد چی کار بکنه. به همین شکلی که اینجا بود همین منطق رو میتونیم اینجا پیاده بکنیم
که این ناحیه این بالانس اگر صعودی هستیم باید خیلی قوی بیاد اینجا کندل بکشه و بالای این سقف ببنده که بعد صعودیشیم روش. اگر نه این میتونه دوباره بیاد این بالانس واکنش نشون بده و کفای پایینتر ثبت بکنه. دقیقاً یه استراکچری مثل همینجا رو دوباره بسازه برای قیمت‌های پایینتر. واسه قیمت‌های پایینتر هم خب اصلا تارگتی فعلا ما نداریم، میتونه تا هر جا که دلش خواست فعلا تا این حداقل برگشت این سقف تا این محدوده برگرده و حالا بعد از این دوباره میشه قیمت رو بررسی کرد و ساختار رو بررسی کرد ببینیم که دست مارکت چجوری قرار برای ما رو بشه. در مورد نفت، ببینید نفت هم رسید به این محدوده‌ای که مد نظر ما بود، یه اکسپنشن خیلی شدیدی داشتیم به خاطر مسائل جنگی و اینجا هفته دیگه خیلی تعیین کننده است. هفته دیگه اگر ما دوباره این اکسپنشن رو ادامه بدیم، یعنی بیاد یه حرکت ریزی بزنه اینجا و دوباره اکسپند کنه، خب این سقف‌ها برای ما تارگت خواهد. اگر نه میتونه از اینجا ریجکت بشه. خب از اینجا ریجکت بشه و دوباره آبشاری بریزه به سمت پایین. خیلی بستگی داره به توافقاتی که میشه، چون این چارت کاملا در حال حاضر نسبت به اخبار جنگ داره ریاکشن نشون میده، پس خبرهاش خیلی روش قراره تاثیر بذاره و این محدوده هم تعیین کننده است. اگر این محدوده بیاد در حقیقت قیمت رو نتونه کنترل بکنه و فیل بشه تا این سقف‌ها تا حدود 110 عدد 110 میتونیم انتظار داشته باشیم که قیمت حرکت بکنه. البته نه توی همین هفته قاعدتاً که ماینده، ولی خب یه بایاس خیلی تمیزی خواهیم داشت موقع بایاس صعودی تا این سقف‌ها. برای بیت کوین این محدوده‌ای که اینجا وجود داره چندین بارم بهش ریاکشن نشون داده، این بالانسی که اینجا هست. من میخوام که قیمت همینجا هولد بشه و بره به سمت بالا. اگر نتونه این کارو بکنه و اینجا رو کامل فیلش بکنه، ما میتونیم انتظار کف‌های پایین‌تر داشته باشیم و تا این کف حتی میتونیم بریم به سمت پایین و تارگت ما بشه. فعلا سافر رنجی هست، حرکت خاصی زیاد شکل نداره ولی به ظاهر صعودیه. اما من میخوام که خودشو نشون بده، یعنی ما بیایم یه حرکتی اینجا انجام بدیم و بعد یه اکسپنشن قوی، پول بک، حرکت. پس دو تا سناریو توی بیت کوین برای من وجود داره. فعلا دو پهلو هم روش باید این هفته بیاد که ببینیم رو کدوم سناریو میتونیم بیشتر تمرکز بکنیم، ولی محدودهای من مشخصه. اگر ما توی این محدوده نتونیم قیمت رو نگه داریم، پایینش کندل ببندیم، میتونیم انتظار قیمت پایین‌تر داشته باشیم. اگر نه اینجا به عنوان ساپورت شناخته بشه، حمایت بشه از قیمت، میتونی حرکت صعودی رو به سمت این سقف انجام بدید. امیدوارم که هفته پرسویی داشته باشید. موفق باشید.